این تو دنیا امروز باید همگانی بشه که امام حسین علیه السلام کی بودن، چرا کشته شدن، اونایی که امام حسین رو کشتن کی بودن، چرا کشتن، ریشش کجاست. این جوانهای عزیزی که در دانشگاه ها در سراسر دنیا هستن و علاقمند به اهل بیت علیهم السلام هستن، تو این چیزایی که می‌نویسن پایان نامشونه چیه بیارن. هزارها کتاب در این جهات نوشته بشه، هر گلی یه بو داره. یک کشور چرا چند هزار طبیب توش هست؟ به درد میخوره هر یه دونه بیشتر بهتر، یه دونه بیشتر، یه دونه مریض زودتر بهتر سریعتر مداوا میشه. نگید انقدر کتاب نوشتن، انقدر کتاب هست، اولا به اکثر بشر دنیا نرسیده. این من و شما این باید به دنیا امروز برسونیم. فرهنگ خدا، فرهنگ قرآن، فرهنگ پیغمبر خدا، فرهنگ اهل بیت علیهم السلام که همش یک فرهنگ. خود اهل بیت هم روا جدنا عن جبرائیل عن الله. اسلام صحیح اینه، چیزای دیگه همش اسلام قلب.